درود و عشق بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. آموزش بافت این کیف دستی رو امروز با هم داریم که شما در ابعادی میتونید ببافید. فقط با یک کلاف نخ مکرومه تک سوزن من این بافت رو انجام دادم و اینکه در یه ابعاد بزرگ، چون میخواستم که موبایلم داخلش جا بشه، به این شکل بافت رو انجام دادم. دکمه ها رو ببینید، به این شکل این دو طرف قرار دادم که راحت روی هم قرار بگیره. به این شکل بریم آموزشش رو با هم ببینیم. اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. پیج اینستام هم میذارم که اگر مشکلی داشتید میتونید دایرکت بهم پیام بدید و اونجا هم باهاتون در ارتباط باشم. برای بافت این کیف دستی من از قلاب شماره 4 استفاده میکنم. منتها چون نخم نخ تیره هست، سرمه‌ای هستش، دید نداره، ترجیح دادم با یه نخ روشن این کار رو براتون انجام بدم. ببینید من الان برای هر طولی که میخوای طول کارتون باشه باید زنجیره بزنید. من 34 تا زنجیره برای کارم زدم. منتها اینجا کمتر میزنم چون فقط جهت آموزشه. من 10 تا میزنم. 5 6 7 8 9 10. یه تک زنجیره دیگه میزنم. حالا با اینجا کاری ندارم، میام کار رو برمیگردونم، میام روی این برجستگی هایی که ایجاد شده میام به این شکل میگیرم و پایه کوتاه میزنم. میرم روی بعدی میگیرم و پایه کوتاه. دوباره روی بعدی، پایه کوتاه. به همین ترتیب بافتم رو ادامه میدم. به این شکل میبافم. خب ببینید من تا انتها این 10 تا رو بافتم و ببینید این قسمت به این شکل گندمی ها وقتی از پشت اون حلقه ها رو میگیرید ایجاد میشه. حالا میام یه تک زنجیره میزنم. از همینجا، همین روی کار ببینید میام این خط و این خط رو میگیرم، به این شکل با هم میگیرم. نه زیاد سفت ببافید و نه زیاد شل ببافید. میام به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. حالا میرم روی دومی. ببینید الان یه بار دیگه ببینید این گندمی. خب میام قسمت جلویش رو میگیرم، با این میگیرم به این شکل و یک پایه کوتاه میبافم. میام حالا روی بعدی، میام به این شکل میگیرم، این قسمت رو هم میگیرم و بعد با هم ببینید نه زیاد سفت نه شل که کارتون جمع نشه. دوباره میام روی بعدی به این شکل میگیرم و میبافم. هر تعدادی که زنجیره داشتید و خواستید ببافید سعی کنید شمارش داشته باشید که یه جایی کم و زیاد نشه. میبینید به این شکل میگیرم و میبافم به این حالت تا انتها میبافم. خب ببینید من 9 تا رو بافتم. این الان 10 میشه. 10 رو به این شکل میگیرم، این رو هم میگیرم و به این حالت میارم و پایه کوتام رو میبافم. دوباره ببینید الان کار رو برمیگردونم. دوباره الان یه خطوطی اینجا ایجاد شده و یه خطوطی اینجا. میبینید به این شکل کنار هم من میام دوباره یه تک زنجیره میزنم، به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره میام به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره به این حالت یک پایه کوتاه. دوباره به این شکل این خط هستش و یک پایه کوتاه. میبینید به این شکل بافت رو دوباره تا انتها انجام میدم. دوباره انجام میدم، برمیگردم بهتون نشون میدم. خب ببینید دوباره به انتهای کار رسیدم. یه تک زنجیره میزنم،
باز میام از اینجا و این قسمت میبینید یه خطوطی ایجاد شده، باز میگیرم و به این حالت هر رج من به این شکل بافت رو انجام میدم. دوباره این قسمت رو با هم انجام میدیم، دوباره باز بهتون نشون میدم و دیگه تکراره. میبینید دونه دونه روبروی هم هستش این خطوط میگیرم. الان ببینید اینجا این قسمت و این قسمت هستش، یعنی نمیام اینجا بگیرم، در غیر این صورت کج میشه کارم و شمارش هم از دستم در میره. دوباره ببینید الان این روبروی این هستش، میگیرم و به این شکل میبافم. دوباره روبروی هم، روبروی هم، روبروی هم و این هم که انتهای کار با این خط میگیرم. دوباره ببینید قشنگ خودش خطوط نشون داده میشه بهتون. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت شروع میکنم دوباره به بافت. میبینید گرفتم، الان این بعدیش میشه. دوباره بعدی. به همین ترتیب تا هر ارتفاع خواستید میتونید ببافید. حالا من بافته شده رو هم بهتون نشون میدم. میبینید چقدر راحته؟ دوباره الان این قسمت باز ببینید روبروی هم و به این شکل ببینید دو طرف به همین حالت بافته میشه. ادامه میدم، بافت رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من با این رنگ بافت رو ادامه دادم. نخمم ببینید، نخم از قبل هستش، مکرومه تک سوزن است. فقط با یک کلاف دارم این رو میبافم و حالا باید متر رو بذارم. خب من متر رو بذارم یه مقداری. من هنوز هیچ حرکتی باهاش نکردم، همین کار دست خودم هستش. من تقریبا 29 سانت بافتم، طول کارم هستش و این هم عرض کارم. عرض کار هم 22 سانت هستش. ببینید این عرض کار بستگی به خودتون داده. من 34 تا زنجیره زدم به خاطر که موبایلم رو میخوام داخلش قرار بدم، یه مقدارم از این ور و ورش بخواد آزاد باشه. برای من 22 سانت شده و 34 تا زنجیره و این هم که ارتفاع کار هم باز بستگی به کار خودتون داره و برای من این مقدار کافیه. حالا من اینجا 34 تا زنجیره گفته بودم بهتون که زدم. 9 تا از این قسمت چون دیگه نمیخوام بافت رو ادامه بدم، میخوام بافت انتهای کاری رو انجام بدم. 9 تا از این قسمت. ببینید این قسمت میخواد دستم بره داخل اگر دوست داشته باشم. پس من میام اینجا 9 و 9 میشه 18، 16 تا این وسط میمونه. این 16 تا رو حالا بهتون میگم چیکار میکنم، در حین بافت بهتون نشون میدم. فقط این تقسیم بندی رو شما در نظر داشته باشید. 9 تا این ور، 9 تا این ور، 16 تا این قسمت. شما هر تعداد زنجیره‌ای که داشتید دو طرف باید یکسان باشه و اون مقداری که وسط اون قسمت دستتون میخواد بره داخل، حالا یا دوست داشتید یا حالا هر چی براش در نظر میگیرید، ولی این دو طرف باید یکسان باشه. و اینکه بچه‌ها من دارم با قلاب شماره 4 هم میبافم. خب حالا میرسم اینجا، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم و شروع میکنم به بافت این 9 تا پایه کوتاه. 1 2 این با رنگ سفید من بهتون آموزش دادم. 3 4 5 6 7
8 و 9. 9 تا پایه رو که بافتم، ببینید اینجا رو مارکر، این 16 تا رو مارکر گذاشتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. میبینید دو طرف اینجایی که میخوام زنجیره بزنم مارکر گذاشتم. حالا میام 16 تا زنجیره میزنم. پس 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. ببینم الان این 16 تا دستم من به این شکل 16 تا رو میکنم 17 تا. دستم راحت بره داخل. خب بعد از زدن 17 تا زنجیره میام دوباره از اینجا شروع میکنم به بافت پایه ها. پس 1 2 3 4. میبینید خطوطو 5. میبینید میشمرم 6 7 8 و 9. به این حالت یه تک زنجیره، دوباره میام این 9 تا پایه رو میبافم. 1 2 میبافم. خب من 9 تا پایه رو بافتم. حالا میرسم به این قسمت، میام اینجا به این شکل دور این زنجیره ها من به این حالت میگیرم و شروع میکنم به زدن پایه های کوتاه. 2 3 4 5 6 7. میبینید 8. در واقع اینجا الان این برجستگی هاست. 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17. نگاه میکنم ببینم کافیه. میبینم نه، پس باز میبافم 17 تا. فقط جوری میبافم که رو هم نیفته. 19 20. باز نگاه میکنم ببینم خوبه یا نه. یکی دیگه هم اضافه میکنم، میشه 21. ببینید الان راحت دستم میره داخلش. میبینید؟ حالا از اینجا دوباره میام شروع میکنم خطوط روبرو رو گرفتن و 9 تا پایه کوتاه رو دوباره شروع میکنم به بافت. به این حالت تا انتها میبافم. خب برای یه رج بعد دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام دوباره این قسمت این 9 تا رو به همین شکل میبافم. پس 9 تا پایه رو میبافم و بعد برمیگردم. خب من 9 تا رو بافتم. حالا میام از اینجا شروع میکنم. ببینید من این گندمی قسمت پشت رو میگیرم به این شکل و میبافم. پایه های شلل. ببینید داخل دوباره پشت رو میگیرم، از این گندمی ها دوباره پشت به این شکل میبافم. پایه های بس میزنم به این حالت. دوباره بعد از زدن پایه های بستم
ببینید باید جوری پایه ها رو ببافید که روی هم قرار نگیرن و به همین شکلی در بیاد. دوباره ادامه میدم. این که چند تا پایه کوتاه داخل این زنجیر بزنم ممکنه با همون 17 تا کار شما تموم بشه. خب اینجا بافت رو انجام دادم. حالا میرسم دوباره این قسمت. ببینید روبروی هم. دوباره 2 3 پایه های کوتاه رو میبافم. خب ببینید بافت به این شکل شد. در این قسمت من نخم رو کات میکنم. خب ببینید دوستان من این طرف رو دوخت زدم. حالا این سمت رو میایم از این قسمت، از این برجستگی که هستش میام این قسمت رو میگیرم و این قسمت رو به این شکل میارم بیرون و بعد نخ رو پشت کار پنهان میکنم. بعدی رو میام از اینجا به این شکل میگیرم، این قسمت رو هم میگیرم و میدوزم. حالا میرم سراغ بعدی. دوباره از بالا میام این قسمت رو، این برجستگی رو با این قسمت میگیرم به این شکل. دوباره میرم بعدی این قسمت رو میگیرم و اینجا رو. به این شکل تا انتها به همین حالت من ادامه میدم. یه بار به این شکل، یه بار به این شکل، یه بار اینجوری، یه بار اینطوری تا انتهای کار. خب ببینید دوستان شما به اون اندازه‌ای که میخواید کارتون باشه ارتفاع به این شکل مارکر رو میذارید به این حالت و این قسمت رو هم به همین شکل جمعش میکنید به این شکل و به این حالت هم میتونید داخل دستتون بگیرید. فقط یه مورد این که من به شما گفتم زنجیره زدناتون 17 تا باشه همون 16 تا انجام بدید. تعداد پایه ها هم همون 16 تا. بیشتر که میزنید یک مقداری این قسمت بافتش کج و کوله میشه. پس این یه تجربه بود. همون 16 تا رو زنجیره بزنید و به همون اندازه پایه های کوتاه ببافید و بعد بست رو بزنید. پس این حواستون باشه. حالا میایم این قسمت رو به این شکل به اینجا دونه دونه گندمی به گندمی میگیرید و میدوزید. این قسمت رو هم به همین شکل دوخت رو انجام بدید و بعد دکمه گذاشتنم حالا بهتون نشون میدم. دکمه رو بذارید و کار تموم میشه.